نقطه دین اسلام و صحیح نقطه نگاهش باید ما شما بفهمید که دین هر موضوعی را یا هر سبجکتی را یا هر مطلبی را که بیان کردن خب در کدام قاعده و در کدام تارگت یا هدف یا تارگت دین چی بوده، ایمش چی بوده، این مهمه. لذا یک نقطه ما شما بسیار ضروریه که ما نقطه نگاه دین را باید بفهمیم تا صحیح نقطه نگاه یعنی correct مو یا دست گوت یک آخریش بیتره یا گوته ام بیتره مو آخری مرحله مو باید ورمو متوجه شونی که دین در چی موگه بس در تلاطم های زندگی یا در شبهات و در که برای دین از متحجم میرم و گمراه نموشی اصل دین را باید بفهمیم سبایروز ایت نموشی که یا قدری که ماد مور دی ماه مورندت سبایروز ما گمراه شدم او وی ملا هم انتر بود مدینه علمی دی نه کتسی کلانترین عالم مگر گمراه شد شما چون که در نقطه اصلی دین رسیده دیگه دین را اعلان نمیدیم این مهم است برادر من ما دین را باید انزی انگل باید توخ کنی هر موضوعی در مسئله تقوا اگر ما توخ کنی یک مسئله یعنی توضیح صحیح باید داده شونه در مسئله دینداری و دنیا را که نیج البلاغه درباره مذمت دنیای قدر گفته نقطه نگاه امام چیه یک دفعه امام مای مگل فقر و فخری که اون زمان گفتم فقر پورتی مگی ای به اسم خوبه فخر یه دفعه مگه نه در منی زندگی انسان باید فقر نباشه زندگی انسان باید فقر نباشه لذا اگر ما دین را فهمیدیم برادر در پرچی ما اقرار میکنیم و سفر ما به شروع میشه متوجه میشیم معنی که امروز آیت الله جوادی امری را که سخنرانیش گوش میکردم درباره مرگ آیم است انشاءالله سبا که شد دیار نیمو توضیح میدم که شما مرگ را چطور باید نگاه کنی موت را چطور نگاه کنی مومی فوت یتوفا میگه نه متوفی فردی که متوفی شده یعنی از بین رفته در حالی که قرآن میگه هر شب ما متوفی هستیم در چیز طریقه ما عمری هر شب در خواب آیا وقتی که خواب منی که در نظر اسلام ما فوت کده مو آیا خود خود نابود خیال منی بگیم نه مو دیگه بال نموشی نه دیزی کانسپت نیه دیگه لذا دنیا را مو کس نمی تصویر کنی وقتی که مو فوت منی بگی نه مو شده علی ابدی فاریور شده مو که بیوجود آمدی فاریور دیگه نابودی یا از بین رفتو یا فنا دیگه در منی برای انسان ها دیگه نی مو منتقل میشه آقا فقط اگر صحیح معنی دقت کنی متوجه میشه امی آیه را که او زمان هم گفتم انا لله و انا الیه راجعون مو برای خدا بودیم از جای هم دیم که خدا بوده و الیه راجعون دوباره مو کستن موری اون که از این آیت را و گهرایی از این آیت را به طور دیپ موال متوجه نمیشید لیکن چون که ما دزو پرچی دمزو لاین خود قرار ندادیم که دین را بفهمیم علما هم ده مثلا بعض از علما البته تامینه مو شما رو سرگرم کرده در بعضی از مسائل های که سطحی بوده مثلا بعضی متاسفانه هست دیگه در کل دنیا معنی دی که علامه طباطبایی بزرگوار مفتی وقتی ما شهید مطهری را مینگرنو اینی دواشت ما خوشحال بشو چرا؟ چون که این ما تفسیر قرآن از مرا مطالب از مرا در قرد میتنه ازم میتنه این میتنه خوبا نمیتنه برادر کلانترین ظلم بریز اهل بیت چیه؟ چی شده برای که تخیلشون کلانترین ظلم رو هم گفتیم امین جدیات ما گفتیم چیه؟ ابا عبدالله علیه السلام را شهید کرد درست 19 رمضان امام علی را شهید کرد درست لیکن او ترانسفری را و او انتقال علم را اهل بیت نتونست اونا نه مردم نتونست قبول کنه
اگر صحیح قبول میکرد مانند عبیدالله ابن عباس که بچه عموی امام مشهود امام حسن خب در جنگ صفین هم بوده. مثلا بعضی هم میگن سرنوشت یک ذلیلانه نمیشد. عبیدالله ابن عباس که کماندر چیف میگی، شما کماندر چی میگی؟ کماندر امام حسن بود در زمان جنگ معاویه. امام حسن که معاویه که جنگ بود. خب در یک شب چندین هزار نفر را این میگره پایش لنگ مونه، سست مونه. به خاطر چی؟ 1,000,000 دینار یا 1,000,000 درهم و حکومت یمن را گفت میده معاویه بیا در شب فرار مونه. در شب یعنی که امام وقت خو هم رشته داری داره، هم امام کچی هسته، لیکن میگن که شب فرار مونه. و بعدنها تعجب ایه که چون امام شیر بد دعا مونه مگه که امام حسن مگه تو زود مرگ نصیب شونه، یعنی زود مرگ شونی، زود مرگ. او معاویه تمام 1,000,000 درهم هم نمیده شیره، 1,000,000 دینار هم مثلا نمیده. درهم و دینار کم فرق هست ما بینش بگوید اگر وقت آدم باشه بگه. یمن را هم حکومت شیر نمیده. آخری اینقدر ذلیل میشه، ذلیل تنها میشه، این منزوی در فارسی میگه تنها، اصلا کس طرف توجه نمیده برده و بسیار در دردناکترین حالت از بین میره. من تاریخ ایتر عبرت ها را اگر انسان توخ کنه متوجه میشه که چون که او صحیح دین را متوجه نشد و دین را صحیح نگرفت، لذا در یک جای امتحان کافای سستی کرد امام ریلت. امام امیدر اگر شما بورین گوخه خوبه تحقیق کنیم منی گوگل سرچ کنیم که عبدالله ابن زبیر همین منی فیلم مختارم است مکوره کچه. این بسیار بیبخت انسان بوده. در جنگ جمل عبدالله ابن زبیر بابی خرمی بازی میده. زبیر او آدم بود که در رکاب امام علی جنگ کرد، از او بعد در جنگ جمل بازی خورد. باز از او بعد امام یک روایت دیان چی داد و زبیر رفت طرف صحرا رفت، نه همسر رسول خدا را حمایت کرد نه علی را. اونجا هم در کنار در اطراف که رفته کشته شد. یعنی نه کد امام مند نه کدی دشمن کستمند. این دو ذلیلانه. عبدالله ابن عمر فرزند خلیفه دوم بسیار با تقوا بود، بسیار با تقوا بود. بظاهر زهد، زاهد، دعا، نماز. خب امام حسین گفت بیا کمک مکو. چیکار شد؟ نماز. اون در زمانی امی و عبدالله ابن زبیر را که شما منی فیلم مختار نشونه دادن، عبدالله ابن زبیر را آخری مروان ابن حکم حجاج بن یوسف را ایمونه بز ایر محاصره مونه طولانی مکه را، چون در مکه خلافت خود قایم کرده بود. محاصره طولانی مونه بز اونجی کشته میشه امی عبدالله ابن زبیر. حجاج بن یوسف مای در مکه و از او بعد امی عبدالله ابن عمر که امام حسین را در کربلا سر نداد، در شب کستم شب گیری حجاج بن یوسف مای بری بیت. حجاج بن یوسف مگه چیم بری بیت هم دی ما خواهم پای خود تیجور برمونه مگه پای ما کسته بیت کن. انسان را که خدا میزنه پای شده. او حجاج بن یوسف که در تاریخ بدترین و ظالمترین شخص کسته بوده که شیعیان رو منی دیوار استادم کرده بوده، باز آردو رو بهش سیمنت مثلا میزده زنده دفن میکرده شیرانی منی دیوار استاده کنی. و منی شیعای کوپریای شیره جمجمای شیره مریض و تخت جور کرده. از سادات که اولاد پیامبر بود اونها را که مکوش شیره خون از نارا میگریفت منی جگ ها میشت بس چه مینا جای او خون سادات رو میخورد. بخاطر این ظالم شخص دیشت حجاج بن یوسف. انسان امان که امام کو نبود او دایرکشن نفهمید. در ایر میخوایم بگم نکته را بگیریم برادر من که آخر مای بری پایزو بیت منه بری پایزو بیت منه. مو باید دین رو باید بفهمید. اگر دین نفهمیدیم آقا در بسیار جایا ممکنه مثلا مشکلات ایجاد شد. مثلا یک سوال تخیل ما امروز اومدم گفتم
که امام حسین خداوند متعال خبر بود دیگه که یزید امام حسین را میزنه، شیور که سر امام حسین را از بدن جدا مونه. خبر بود یا خود نبود؟ خبر بود دیگه نه؟ خود چرا شیور درست کرد؟ چرا شیور پیدا کرد که واقعی نمیشد دیگه؟ گویا شیور از خود خود اختیار نداشت. جواب چی؟ در کتاب جبر اختیار و یک بحث دیگه است، حسن قبح عقلی و معتزله و اشاعره و یا امامیه، اونا بحث های بسیار مهم جوابها داده شده. لیکن ما یک آسان پریشم، ما باید هم آسان پیدا کنیم، هم باید سخت پیدا کنیم برای خود هم ساتیسفای کنیم. برای عوام چیه؟ مثلا ما برای چت ساده امروز برادران گفتم، برای چت، برای فلور چت دیگه، فلور خیه چت ساده از دور عجیب میگنی که تو تنم گاڑی در مثلا بسیار اسپیچ این لایچ داغه سڑک در روड फुल आर्मी दरो माया रोड हम सियार के इतनी है कि वह कलान भाषा ये आर्दो की दरो माया तो बड़े छत चीमिंग करनी चीमो फामी قطعی एक्सीडेंट शी चूंकि بسیار स्पीड दरो दिगर राम ने की डेवलप बोरा बड़ी कस्ट फुल स्पीड ilmi iz machimuga ilmi iz machimuga yardu accident aya ilmi iz go interfere with तुमने accident बल्कि उन्हें इख्तियार खुद रहो एक्सीडेंट इल्म खुदा निस्बत बेशिम एमितर माँ खबर उस तुम बड़े चक की यार दूध रहो माया एक्सीडेंट मुने हाँ एक्सीडेंट मुने दिखा लेकिन इल्म यज़्मा के एगो खास एगो रीज़न ये बड़े एक्सीडेंट नहीं है बल्कि उन्हें इख्तियार खुद रहो एक्सीडेंट मुने खुदा वांती मुताल आगाह है कि शेर मुने लेकिन कद इख्तियार खुद बिल्कुल अभी मिसाल वाली कि माँ खबर बच्चेज़ में मिसाल ये कदर सुबह था शब्द द्वाज़दा सेज़दा घंटा खांदा खांदा माँ हज़मानी पास है आया माँ की खबर मुझे बच्चे पास है माँ पास मुझे में आया हार्टवर्क की बच्चे माँ इधर एमिटर मसाइल दमनी थियोलॉजी मनी अकाइद बिस्यार ज़्यादा इन्हें बड़े चीज़ दरों में खाएं मगो बड़ा इज़ीब मगो कि मो आगा बड़ा दरे मन दीन रा नुक्ता निगाह शिबायत बुफ़ामी नुक्ता निगाह दीन बुफ़ामी